سلام، خیلی خوش اومدید. من این پاراگراف رو براتون میخونم و تحلیلش میکنم. اول یک بار کامل از روش میخونم. I was running late for work, so I grabbed my bag and rushed out of the house. After after driving for 20 minutes, I suddenly realized something was missing. I had forgotten my laptop on the kitchen table. I laughed, turned the car around, and said, "Well, today's not my day." جمله اول I was running late for work, so I grabbed my bag and rushed out of the house. I was running late داشت دیرم میشد برای کار. I was running late. شاید بپرسید چرا نگفته I was late و گفته I was running late. چون I was late یعنی دیرم شده بود. already دیرم شده. ولی I was running late داشت دیرم میشد. پس شما فرض کنید توی موقعیتی دارید با دوستتون صحبت میکنید، از اون طرف یه قرارم دارید باید بهش برسید. اینجا نمیگید oh sorry I'm late I have to go. دیرم شده باید برم. این دیرم شده یا داره دیرم میشه، یعنی اگه دیرتون شده که اوکی بگید I am late. ولی اگه داره دیرتون میشه بگید sorry I am running late. I'm running late. I have to go. داره دیرم میشه باید برم. پس اینجا I was running late for work. داشت برای کار دیرم میشد. So I grabbed my bag and rushed out of the house. I grabbed my bag. اینجا هم میتونست بگه I took my bag. چرا grabbed رو استفاده کرده؟ به این دلیل که grab داخلش یکم حس عجله هست و سریع کاری رو انجام دادن هست. I grabbed my bag یعنی کیفم رو فوری برداشتم and rushed out of the house. rushed out هم به جاش میتونست بگه I went out. ولی rushed out یعنی فوری خارج شدم. فوری زدم بیرون از خونه. زدم بیرون. خب I was running late for work داشت برای کار دیرم میشد. So I grabbed my bag فوری کیفمو برداشتم and rushed out of the house از خونه بیرون زدم. After driving for 20 minutes I suddenly realized something was missing. بعد از 20 دقیقه رانندگی، بعد از after اگه فعل داشته باشید فعلتون رو با ing باید بیارید. After driving. After eating dinner, I watched a movie. So after driving, after eating, بعد از after فعلتون اگر فعل بیاد فعلتون با ing میاد. For 20 minutes, I suddenly realized something was missing. ناگهان یا یهو realized متوجه شدم something was missing یه چیزی کم بود. اینجا realize به معنی متوجه شدن بعضیا از understood استفاده میکنن. Suddenly I understood اما درست نیست، چون understand به معنی فهمیدن و درک کردنه، ولی اینکه شما یه چیزی رو متوجه میشید باید از realized استفاده کنید. So I suddenly realized یهو متوجه شدم something was missing یه چیزی کم بود. Something was missing شما تصور کنید میز ناهارتون رو چیدید و نگاه میکنید میگید I don't know I feel something is missing یه چیزی کمه. بعد یادتون میاد سالادتون توی یخچال مونده. پس something was missing یه چیزی کم بود. I had forgotten my laptop on the kitchen table. لپتاپم رو روی میز آشپزخونه had forgotten یادم رفته بود یا جا گذاشته بودم، در واقع این معنی رو میده. چرا نگفته I forgot my laptop on the kitchen table و گفته had forgotten. had forgotten past perfect هست یعنی گذشته کامل. این اسم نترسونتتون به خاطر اینکه خیلی مفهوم ساده ایه. I had forgotten my laptop on the kitchen table.
شما این تایم فریم رو در نظر بگیرید. اگه الان زمان حال باشه و شما دارید راجع به گذشته صحبت میکنید، مثلا امروز صبح کیفم یادم رفت، اینجا میگید I forgot، گذشته ساده. ولی اگر قبل از اون یه کار دیگه انجام داده باشید، این یکی پسته، این یکی هم پسته. زمان حال، گذشته، یک گذشته قبل و گذشته این گذشته میشه past perfect، دیگه خیلی دیگه گذشته است. پس اینجا میشه forgot، اینجا میشه had forgotten. کی از این زمان استفاده میکنیم؟ زمانی که الان میگیم امروز صبح از خونه بیرون زدم، I rushed out، و متوجه شدم لپتاپم رو جا گذاشتم. یعنی لپتاپم رو قبل از اینکه از خونه بیرون بزنم جا گذاشتم. یه گذشته قبل از این گذشته است و الان داریم راجبش صحبت میکنیم، پس میشه past perfect. من یه ویدیو جداگانه کاملا راجب این past perfect براتون تهیه میکنم و انشالله توی کانال قرار میدم. امیدوارم که سابسکرایب کنید و اون ویدیو رو از دست ندید. I had forgotten my laptop on the kitchen table. I laughed. خندیدم. خوبه که تو این شرایط بخندیم. Turned the car around. Turned the car around یعنی دور زدم، ماشین رو دور زدم. Turned around. میتونه فقط بگه I turned around، اما ماشین رو هم استفاده کرده. I turned the car around. ماشین رو دور زدم. And said و گفتم well today is not my day. امروز روز من نیست. خب من اینا رو یه مرور خیلی فوری میکنم و براتون هایلایت میکنم. I was running late. داشت دیرم میشد. I was late دیرم شده بود. I was running late داشت دیرم میشد برای کار. I grabbed my bag. کیفم رو فوری برداشتم. Rushed out of the house از خونه بیرون زدم. After driving for 20 minutes I suddenly realized something was missing. یه چیزی کم بود. I had forgotten my laptop on the kitchen table. لپتاپم رو روی میز آشپزخونه جا گذاشته بودم. I laughed, turned the car around. ماشین رو دور زدم and said well today is not my day. امیدوارم که امروز روز شما باشه. روز خوبی داشته باشید. سابسکرایب کنید لطفاً و دکمه زنگوله رو بزنید. ممنونم از همراهیتون.